آخر الزمان اگر مؤمن همزی بیا عالمیال رفت بدی الذين يؤمنون بالغیب و بالآخرة هم یوقنون باشه، اگر د ای کانسپت د ای فکر و د دست قاطی همزی عمل از دنیا بوره بیونوان یک مؤمن فرشته ها تعجب کنه دو دنیا. چی میگه روایته؟ اذا صعدت روح المؤمن الى السماء قالت عجبا كيف نجا من دار فسد خيارنا. عجب دازی غوغای دنیا، دازی رنگارنگی دنیا، دازی زرق و برق دنیا، دازی زودگذر دنیا، این بازم تنسته خود دو دنیا به عنوان یک مؤمن بیره. فرشتگان تعجب مونه. معلوم میشه که بسیار زیاد غیر مؤمن مونه، بسیار زیاد غیر مؤمن مونه. حمله های شیطان و اتیک های شیطان و دستگاه شیطان، همین تیک توک و اینستاگرام و انسان واقعا عجیب است که غرق شده از این ترکست مصیبت ها. اگر انسان خوب توجه کنیم برادران، ما امروز هم کریزی نه که بیسم وایسم که دیبری مزیاد اعتراض میکنه هر چی بگی نمیفهم. خدای چرا نمیفهم؟ قرآن را دوباره آجی آوردی. چی میگه؟ قرآن چی میگه؟ اونهایی که زیاد گناه به گناه کرد، در خطا رای غلط رفت، to be continue. قرآن چی میگه؟ فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم. مصداق از آیه قرار میگیره. یعنی چی؟ یعنی خداوند متعال دیگه قلب یزور از راه مستقیم کج میکنه. دیگه اون نماید پټری، دیگه اون نماید صراط مستقیم، دیگه نماید کی ور بگی که یعنی راه صراط مستقیم. شاید بلکه شاید نه یقینا تو بگی صراط مستقیم و پوزخان میسنه خنده مون بگید. دیونه میگه مثل که منافقین صدر اسلام گفت نه، گفت الا انهم السفهاء ولكن لا يشعرون. میگه اینا قرآن گفت که اونا گفت ما چطور که زنا ایمان بیرم، اینا دیونه یا. قرآن چی میگه؟ الا انهم السفهاء. این منافقین خودون چی دیونه یا، خودون چی احمقه، ولكن لا يشعرون. شعور نداره، شعور نداره. قرآن میگه درو فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم. خداوند متعال دلهای از نره کج مونه، مثل که بعضی از کفار که مؤمن گردی که در این سوره بقره ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم. قلب البته اینجا قلب معنیش گفت او روزم گفتم این هارت مونیه. قلب معنیش همون فکریست.